سوره را به نام عبسه یاد میکنه. کلمه عبسه در اول ذکر شده. عبس میگه ترش رویی را. یک آدم که رویش ترش میکنه، قار میشه، خوشش یک کسی خوشش نمیاد، این را عبسه میگه. اینجا مراد از عبسه که روی ترش کرده پیغمبر صلی الله علیه و سلم است. وجهش براتون بیان میکنیم که چرا روی ترش کرده و این درسای عظیم هم بر ما میده. این صورت هم مکی است، عینا موضوعش مثل موضوع صورت سابقه واره، لیکن در ضمنش دیگه گپا هم است. 24م صورت است در نزول خود که قبل از سوره قدر و بعد از سوره نجم نازل شده. ارتباطش قطع ما قبل، در ما قبل الله اردو فریق ذکر کرد، کسایی که از مقام پروردگار میترسید و کسایی که نعوذ بالله ترجیح داده بود زندگی دنیا را، او را ذکر کرد. در اینجا الله ذکر فرق میکنه به اعتبار فایده گرفتن از قرآن. از قرآن کسانی فایده میگیره که واقعا امو طایفه باشه که در قلبش خشیت باشه. او مردمایی که عناد داره، ضد داره، تکبر داره و از قرآن به هیچ وجه منفعت گرفتن نمیتونه. قبل از اینکه ما شما سوره را چی بکنیم؟ ترجمه کنیم. در یک مجلس پیغمبر علیه السلام برش امی کلانای کفار آمد. البته کلانای کفار همیشه تلاش داشتن در مجلس پیغمبر علیه السلام بیاید، پیغمبر علیه السلام قطعش سخن بگوید. چرا؟ یا بسیار حراس داشتن که پیغمبر توسط دعوت و تبلیغ خود خیلی زود در مقصد خود میرسه. چرا که مردم قطعش هماهنگ میشه، جبهه جور میکنه، مرکز جور میکنه، نیرو پیدا میکنه. از او خاطر یا دشمنای سرسخت ما جور میشه و باز ما توان مقابله را نداریم. از امو خاطر بود که انواع حیله ها را میکردن که با پیغمبر علیه السلام هم مجلس شوند و یک گپا را با پیغمبر نعوذ بالله پیشنهاد کنند. در این مرتبه از مجلسشان پیشنهادشان ای بوده که ما زمانی که در مجلس تو میاییم بعد مردمای غلام نباشه، نعوذ بالله، مردمایی که به تو ایمان آورده. ایام در حقیقت اعتراض بالای پیغمبر بود که اشاره به این میکرد که پیغمبریت نبوتت حق نیست. چرا؟ اگر می بود اول ما بعد تابع میشدیم، او حالا که تابع تو مردمای نعوذ بالله ذلیل و پست که دیقانه و غلاماست یا تابع تو شده. از امو خاطر دعوت تو درست نیست. پس ما که وقتی در مجلس تو حضور پیدا میکنیم این مردم باید نباشه. از امو خاطر یک اقدام پیغمبر علیه السلام کرده بود به می سیستم، الله منع کرد. خو اینجا این دفعه واقعیت دیگر رقم است. واقعی طور است که مردم تیار آمده قطعی پیغمبر علیه السلام در گفتگوست جر و بحث داره. در این موقع عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه ای میایه در حالی که کور است، نمیبینه، از مجلس خبر نداره که کی وجود داره، از پیغمبر علیه السلام در مورد کدام چیز سوال داره. در این موقع پیغمبر علیه السلام قاش خود ترش میکنه. چرا؟ که عبدالله ما سعی کنیم در چه قدر موضوع مهم قطعی کفار نشستیم مثلا گپ میزنم، این موضوع تو خود پسانتر هم میشه. چرا؟ که همیشه در مجلس حضور داری. دیگه از او خاطر کدام مفسرین که اینجا نوشته کرده که الله تبارک و تعالی عتاب کرده پیغمبر علیه السلام، ملامت کرده، این گپ درست نیست، بلکه در اینجا مدح پیغمبر علیه السلام است. پیغمبر علیه السلام قار شدنش یا روی ترش کردن به خاطر از این نیست که خود تکبر داره، مجلس عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه را خوش نداره و مجلس کفار را خوش داره. نه، پیغمبر به خاطر دین، یعنی ای عبدالله تو چی قدر شلستی یک موضوعی تا آلی از من سوال داری، در حالی که من قطعی مردمای کفار جر و بحث دارم، گفتگو میکنم، دلیل میگم. دیگه تو چرا اینطور کارا میکنی؟ تو خب موقع داری چیستا اینی رقم. گاهی آدم کسی که قطعی تو زیاد رفت آمد کرده، قطعی تو معرفت خیلی زیاد داره، قار میشی. این قار از دو وجه میشی. یک وجه ایست که از حالت تو خبر داره و این موقع برای از او همیشه مساعد است. یک قار به این خاطر میشی که برو دوستی واقعی است، خفم نمیشه. از این خاطر این قهر آدم میکنه. پیغمبر علیه السلام چون که اهمیت ایمان آوردن کفار خیلی زیاد پیشش بود. چرا؟ اصلا تمام قومای گرد و بر مکه منتظر ازی بودن که قومی خودی پیغمبر علیه السلام قطعی پیغمبر چی میکنه. یعنی یک مانع یا دیوال برای ایمان آوردن قومای دیگه بود، کلگی منتظر بود. خب زمانی که قوما محصور شد در فتح مکه، بعد از او از هر طرف مردم فرو ریختن و ایمان اظهار کردن. از همین خاطر پیغمبر علیه السلام خیلی زیاد
تلاش میکرد، سعی میکرد که از قوم خود سردارا و کلانا را قناعت داده بتانه ایمان بیاره. در این موقع عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه میرسه و سوال میکنه خو الله تبارک و تعالی اگر اینطور واقعات نشود درسای عظیم به ما پیدا نمیشه. این واقعات صورت میگیره که آینده برای پیغمبر هم درس شد و برای امت هم درس شده. انسان در صدد کدام مردم باشه، خواری و زحمت سری کدام مردم شود. خواری و زحمت سری طور کسی بکو که در اون نتیجه گیری میکنه که بله خدمت اینمی علم امی میکنه. اونو طور مردم باید حتما زحمت سرش بکشی. اگر نه که کسی میایه در مجلس تو قطع تو درس و تعلیم هم میکنه اما میفهمی که از این درس و تعلیم هیچ کدام فایده به کس برای از این نمیرسه، این فقط وقتی تو را ضایع میکنه خیر و خلاص او فایده نداره. مجلس پیغمبر علیه السلام مردمی که آمده بود یا مردمی عنادی و متکبر و متعصب بود یا نمیخواستن مجلس پیغمبر علیه السلام چیستا برکت پیدا بکنه، از این فیض بگیره، از اینجا برکت بگیره، از اینجا واقعا به سخنای پیغمبر ارزش قائل شوند، آینده یا از یا نفع گرفته شود. ایو نمو مردم بود که بجز از ضایع کردن وقتی پیغمبر دیگه هیچ گپی نبوده. خو این طرف عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه شخصیتی است، یک نفر است، کور است، اما در این علامات پذیرش دعوت پیغمبر و در این علامات گسترش دعوت از اینمی شخص این خیلی زیاد موجود است. از امو خاطر است انسان پشت دانه خیلی خوب میگرده، امو دانه که چیستا سبز میشه و پیوندی خوب داشته باشه، میوه خوب داشته باشه، او را انتخاب میکنه، وقت سریازی کار میکنه. هیچ وقت مردم ها گندم هم که بگیره یا خستر هم که میگیره جدا میکنه، پوچک یک طرف میمانه به خاطری که وقت سرش ضایع نشوه. این درسای خیلی عظیم است. واقعا یک شاگرد داشته باش خو شاگرد باشه، یقینا رایت تعقیب میکنه، مفکوریت واقعا سرش زحمت میکشه، محنت میکنه و دلسوزی پیدا میکنه، نه تنها برای تو، برای رضای الله تبارک و تعالی قدم میگذاره. برای ازو که کمی هم حاصل کرده تلاش داره که را زود به مردم برسانم. او یک نفر 10 سال قطیتو تیر کرده، حتی یک برادر و همشیری خود هم از مفکوره آگاه نکرده. این جزیای علم است، اینجا در بدر میشی. از امو خاطر از مجموعه شاگردای استازا یک تا میبرایه، کلگی نمی باشه. او ما خوش هم نداری، کسرت لشکر ضرور نیست، ها یا هوی باشه که خیلی مردم باشه، الا خوش باشه که این قدر مردم دیش بود. ما با این خوش نمیشیم. ما با این خوش میشیم که کسی باشه که مفکوره را بگیره و خدمت این مفکوره را بکنه و قدری هم این مفکوره را داشته باشه. اینی مهم است. عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه شخصیتی است که قدر اسلام میدانه، نعمت اسلام میدانه. قرآن پشت سر بر ما میگه یک کسی که در تلاش تزکیه است که خدا پاک میکنه، برای ازو باید تو تقدیم کنی امو علمه، نه برای کسی که خدا نعوذ بالله متکبر گرفته تو از پیشش کش میکنی که بیش 1-4 دقیقه دی ترجمه اینطوری او با ازو هیچ کدام اثری سری ازو نمیکنه. قرآن درسای عظیم داد. پیغمبر علیه السلام لحظات عمرش بسیار حساس بود، بسیار قیمتی بود، به خاطر که وقتی پیغمبر ضایع نشوه توسط همچون مردمای متکبر و عنادی، از او خاطر به پیغمبر علیه السلام درس شد. لیکن این درس ها به ما بسیار مفید است، بسیار زیاد. انسان گاهی هم در بعضی مسائل های یاهوی شما شروع میکنه، شما دوستا الا مناظره، الا سریازی مناظره، پشت مناظره نگرد، هیچ کنون فایده نداره. چرا؟ کسی که عناد داره او که دلیل حقم ببینه بازم در راه حق نمیاد. ما خو ششتیم قطعی همی مردم قسم یاد کردن که زمین آسمان شوه، آسمان زمین شوه، ما از نظری خود نمیگردیم. دیگه چی فایده داره این نشستا؟ این مردم تلاش میکنه که وقتی تو را ضایع بسازه، تو را مصروف بسازه، از او خدمتی که تو انجام میدی تو بازمانی. پیغمبر در مقابلش همچون دسایس خیلی زیاد میشد، ولی الله تبارک و تعالی آگاه میکرد. چرا که پیغمبر علیه السلام خو لحظات عمرش بسیار قیمتی بود. خدایی واقعا دیگه درسای عظیم هم برای ما و شما موجود است که چی درسا هست. قرآن در اینجا برای ما یاد میکنه. خب اینجا در حقیقت تعلیم دادن ادب است، یعنی طریقه دعوت پیغمبر چه رقم باشه، به همراه کی باشه. از همون خاطر یک گپ ما بازم میگم، هر کسی که واقعا یادتان باشه
مردم کلگی میگه برای ما دعا بکنی، برای ما دعا بکنی، برای ما دعا کن. طلب دعا نکنی، یک نخواهی برای ما دعا بکنی، طلب دعا نکنی. زمانی که در کدام مسیر حرکت کردی با امرای کسی که هم فکر شدی، خدمتی همی فکر بکو، خدمتی اینمی را بکو، خود به خود بری تو دعاست. چرا هر کس، هر مسلمان که دست بالا میکنه حتما این گپ میزنه که یا الله مجاهدین رایت. مجاهدین کدام مردم است که رای الله تبارک و تعالی را گسترش میده، محنت میکنه، زحمت میکشه. دیگه تو داخل هستی، اگر تو طلب کرده اگر نکرده دعا شامل حالت است. از امو خاطر هر استاد خصوصا به مو شاگرد خود زیاد دعا میکنه که رای از او زنده نگاه کرده، فکر از او رسانده به کسی دیگه و ای جگه تو دعا نکنی. پیغمبر علیه السلام دعا کرده نضر الله امرأ سمع مقالتی فوعاها ثم اداها کما سمعها. پیغمبر علیه السلام میگه امو شخص الله تر و تازه داشته باشه یکی او مقاله مرا، گفتاری مرا بشنوه، حفظ کرد و بعد از او به دیگران رسانید. این دعای پیغمبر است در حق تو. استاد هم همینطور دعا میکنه. اگر تو تابعگار میگی که برای ما دعا بکن، لیکن 10 سال اینجا درس خواندی یک نفر جور نکدی و نه در عقیده کار کردی، چطور طلب دعا میکنی؟ دعا وقت برات میشه که تو واقعا خدمتی کار کرده باشی. از او خاطر این آیات ها برای ما بسیار درسای عظیم میده، خصوصا در راه دعوت. بسم الله الرحمن الرحیم شروع میکنیم به نام الله که به اندازه مهربان نهایت با رحم است. عبسه روی ترش کرد پیغمبر علیه السلام و تولا اعراض کرد، یعنی متوجه نشد. اینجا توجه نکرد. پیغمبر علیه السلام مصروفی گفتار به امرای کلانا بوده. عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه آمده و از پیغمبر علیه السلام چیزی سوال داره. پیغمبر توجهش نشده. چی وقت ان جاءه الاعمی که آمد برای پیغمبر علیه السلام الاعمی، اما کسی که کور است، اشاره میکنه. چرا اعمی قرآن ذکر میکنه؟ اشاره میکنه به عذری عبدالله رضی الله عنه. عبدالله صحابی جلیل القدر پیغمبر است، بیادب نیسته که یک آدم در سخن گفتن قطعی کسی دیگه باشه و اینجا سخنا را شروع کنه. مجلس ای ادب تقاضا نمیکنه. اگر استاد باشه، اگر کسی دیگری باشه، هر کس کی باشه، هر کس کی باشه که وقت سخن میگه تو خلل در سخن از وا نمیندازی، انتظار میکشی که تو باش کی فراغت حاصل میکنه. دیگه چرا عبدالله رو دستی شروع کرد سواله؟ قرآن اشاره کرد که یا معذور بود، چرا اعما بود. ندید که پیغمبر علیه السلام در مجلس قطعی مردم در گفتگو شروع است. از او خاطر در طلب دین بود سواله کرد. و ما یدریک لعله یزکا، چی چیز تو را خبر داده؟ یعنی چی چیز تو را خبر داده؟ لعله شاید که همین نابینا یزکا، یزکا خدا پاک بسازه. اشاره میکنه اول ایمان است، یعنی طور کسایی پیدا میشه که بدون وعظ و نصیحت و دلایل خود به خود ماده پذیرش داره، به مجرد شنیدن سخن سری از او تاثیر میکنه. نه، یا یزکا اصلاح میکنه خدا، پاک میکنه خدا. از چی چیز؟ به تعلیم توی پیغمبر علیه السلام، از شرک و از عقیده غلط، یا خدا پاک میکنه از حرام، کلی از این شامل میشه. او یذکرو، یا است که نصیحت قبول میکنه، فتنفعه الذکر، پس نفهمیده بری از اون نصیحتا. اونجا گفته بودیم یا است که بدون وعظ نصیحت دلایل او خود قبول میکنه. او یذکرو، یا نصیحت قبول میکنه بعد از اینکه برش چی میشه؟ وعظ میشه. فتنفعه الذکر، با این طور آدم نفهمیده می نصیحت، چرا که خود تلاشی از می نصیحت داره. یک ترجمه بود. دوم لعله یزکا، چی چیز تو را دانانده پیغمبر علیه السلام، شاید که او خدا پاک بکنه، یعنی در عقیده مکمل خدا راسته کنه. او یذکر، باز عمل سرش بکنه. بعد از عقیده عمل است، با اوامر عمل بکنه. خب دیگه اوجا و ما یدریک لعله یزکا، چی چیز تو را دانانده شاید که اون منابینا یزکا خدا پاک بکنه از حرام و خود به خود و آماده شوه که اینی کار نادرست است، او را باز انجام نده. او یذکر، یا نصیحت میپذیره، گوش میمانه به وعظ دلایل، بعد از او عمل میکنه. فتنفعه الذکر، پس نفهمیده، فتنفعه الذکر، نفهمیده بری از او از ذکر نصیحتا. یک نکته خیلی مهم، امروز مردم ها میگه اصلاح جامعه مسلمان ها خیلی اولا و اهم است
از اینکه ما بریم چی بکنیم؟ کفار مسلمان بسازیم. این در ساحه قدرتی تاست، در ما حول محیطی تاست، حق سرت داره. اول تو اصلاح بکن، بعد از او باز قدم بگذار در خطه کفار که وارد اسلام دعوت بکنی. اینجا نه خود اصلاح نه جامعیت اصلاح، او میری کفار چی میکنی؟ مسلمان میکنی. کافرم که 2 روز بیا آمد مسلمان شو، حالت تو را ببینه پس فرار میکنه، دیگه در اسلام رو نمیاره. جماعت تبلیغی ها کسی را مسلمان کرده بود، قطعی خود در اسلام آباد آوردن که از میدان هوایی پایین شدن، در مسجد که میرفتن هر کس بوته خود در دست گرفته بود. اما کافر هم گفت که 2 بوته بگی. او میمان بیرون میمان، یا میگفتن نه که بگی بوته. گفت چرا بوته بگیر؟ گفت به خاطری که دزدی نکنه. گفت خو مرا در دینی آورده که دزدی میکنه اینجا، من طوری دین کار ندارم. پس میگم چی شد؟ حرکت کرد پس گفت من در این طور دین نمیم. عجیب همینطور است. تو مسلمان باید خود اصلاح بکنی. اینجا است که جامعه مسلمان باید اول هدایت شوه، اول دیاکار شوه که مردم الگو نمونه برای دیگران بگرده. از همون خاطر در جهان اسلامی ما مردمایی که بعد از دیدن اخلاق و حرکات مسلمان ها ایمان آورده خیلی زیاد است از اینکه توسط جنگ فتح شده باشه. چرا؟ به خاطری که حالات مسلمان ها یک تیکه نمونه بود برای دیگران که مسلمان کدام شخصیت است، کدام مردم است. ولی با تاسف امروز جامعه مسلمان ها آن چیزی که قرآن میگه هیچ دیده نمیشه، هیچ معلوم نمیشه. اما همین قوانینی که یا اصولی که قرآن وضع کرده میبینی که در جامعه کفار عملی میشه و مردم همین قوانین برای خود پیش گرفته. یک مثال نمونهش ببینی، یک مثال پابندی به قوانین چقدر زیاد است در ممالک کفری. اما در مملکت اسلامی پابندی به قانون است؟ قطعا وجود نداره. یک. دوم و اول آن چیزی که منفعتش عام است برای ازو بسیار توجه زیاد میکنه و اهمیت میده. از همون خاطر و تلاش میکنه که چیزای عام المنفعه را احیا کنه، زنده کنه، کار کنه. اما مردم مسلمان بگه با منافع شخصی خود زیاد کار کرده رویسته، منافع عامه را ویران کرده رویسته. سر کار نمیبینه، دندادش در 1 سال جور شده، در 6 ماه یا نه، در کدام حالت رسیده خدایی توجه نمیکنه. اما من استغنا، هرچی که او کسی است استغنا که بی‌پروایی میکنه، خدا بی‌پروا میگیره نفس خدا، یا است که خدا نعوذ بالله حاجتمند احساس نمیکنه. فانت له تصدی، پس توی پیغمبر علیه السلام برای ازو تصدی در فکرش هستی، یا است که متوجه ازوستی قطع ازو گپ میزنی. و ما علیک الا یزکا، نیست بالای تو کدام الزام یا گناه، الا یزکا که یا پاک نشوه یا قبول نکنه دعوت تو را. کسی که خدا بی پروا میگیره، ضرورت احساس نمیکنه برای هدایت خود، باز تو در فکر ازو میشی، در فکر ازو نشو. چرا که تاوان و گناه ازو سری تو نیسته. دین آلی خیلی منتشر شده، به گوش هر کس رسیده، میدان حقایق دینه. اگر وا ایمان نمیاره تو ملامت نیستی. از او خاطر کسانی که میگه اگر در چین 1 نفر کافر میموره ما گناهگار هستیم، میگه دروغ میگه، غلط میگه. قرآن پیغمبر علیه السلام میگه همین کفار عنادی که فعلا در مجلس پیغمبر بود و ضرورت احساس نمیکرد که ما ایمان بیاریم، از او خاطر الله پیغمبر میگه که سری تو کدام الزام و گناه نیست اگر یا خدا پاک نمیکنه. در این آیت ها برای ما درس داده شد اگر یک کسی خیلی که از نگاه ظاهریش نفر فقیر و حقیر معلوم میشد، حتی در اعضام تک کامل و پوره نبود، کور بود، لیکن منیب بود، انابت داشت او احساس ضرورت و احتیاجات به دعوت تو میکرد، تو باید تمام توجه و اهتمام تا طرف ازو بگیری و در صدد او مردم نشوی، توجه به او مردم نکنی که نعوذ بالله خواب در ظاهر کشوفششان برابر است، بری تو عقل و هوشیار معلوم میشه و تو فکر میکنی که اینی اگر این مسلمان شوه خیلی کار میکنه. نه، او عناد داره، او احساس نمیکنه، ضرورت نمیبینه برای خود که ما به قرآن یا به نصیحت پیغمبر ضرورت دارم. او را مقدم نکنی. مقدم همو کسی را بکو که انابت داره، یعنی در قلبش طلب و جستجو هست، احساس میکنه که من نیاز به قرآن دارم، به نصیحت دارم، او را باید مقدم کنی. قرآن بر ما این گپ هم بر ما درس داد. دیگه است که انسان هر چی میکنه اینطور تلاش میکنه تو قصد داری که اینی کار به ذهن ما شوه و این شاید خوب باشه،
بسیار کردی طور است که تو ذهنت کار میکنه که اینی کار خیلی زیاد مثمر است و او در کار دیگه بسیار ثمره زیاد باشه. یقینا در این جمع طور بود. او مردم اصلا قصدشان ایمان آوردن هم نبود، ضایع کردن وقتی پیغمبر بود، اما ثمرات یا فایده هایی که از عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه شد او دیگه علایده بود. از امو خاطر است که 13 مرتبه پیغمبر علیه السلام وقتی که در جهاد رفت عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه را در امیر مدینه مقرر کرد، سرپرست مدینه، از امامت هم میکرد. در کتابای فقه که میگه که امامتی چی کور مکروه است، این گپ غلط است، خلاف نص است، چرا که در حدیث پیغمبر علیه السلام این را امام مقرر کرده در مدینه و این امامت داده. و اما من جاءک یسعی، هرچی که آمد بری تو کسی که شتابان یعنی با شوق دین میاد، با رغبت و میل دین میاد، در طلب دین میاد، و هو یخشا، در حالی که میترسه از عذاب الله تبارک و تعالی، یعنی این سعی و کوشش ازی نشأت از ترس الله تبارک و تعالی کرده، نه از کدام وجه دنیا و این گپا. معلوم شد که پیوستن به یک گروه، به یک طایفه یا انگیزه های متنوع می داشته باشه. گاهی انگیزه ای می باشه که برو امی مردم در حکومت زود می رسه، من در اونجا در چوکی برسم. گاهی به خاطر عزیزته که اونجا مال و دارایی زیاد می باشه. گاهی به خاطر عزیزته که مردم باز احترام مرا خوب میکنه. نه، انگیزه به هر جماعتی که می پیوندی فقط و فقط خشیت الله باشه، که تو از الله تبارک و تعالی می ترسی. فانت عنه تلها، پس توی پیغمبر علیه السلام عنه از او تلها به دیگری مشغول میشوی. تلها اینجا به توجهی میکنی، یعنی غفلت میکنی، بعد از این طور آدم غفلت نکنی. کلا، نه این طور کار نیست، این تو بکار نیسته که از جهت عناد یا کسایی که مردمی که هیچ ضرورت احساس نمیکنن برای دین، او طور مردم ها را متوجه شوی و روگردانی از او طور کسی بکنی که بالکل خودش با میل دین آمده، طلب دین میکنه. اینها تذکره، ای آیاتی که قبلا تلاوت شد، تذکرتون، این نصیحت کامل است برای تمام امت، برای خودی پیغمبر علیه السلام هم، یا این قرآن کریم یا این خصلت خوی ارسه معنا درست است. اینها این خصلت تذکرتون، یادداشت است. این همی خصلتی که فعلا واقع شده بسیار یادداشتی قوی است برای کسایی که آینده رای دعوت پیش میبره. یا اینها این همی سورت های قرآن کریم تذکرتون، سبب بیداری انسان است. تذکره یادت میاره آن چیزی که مناسب حال توسته، این را برای یادت میاره، یا از غفلت و بیخبری تو را بیدار میکنه. فمن شاء ذکره، کسی که خوشش میاد ذکره هوی را قبول میکنه، یعنی او کسی که خوشش نمیاد قبول نمیکنه، یعنی اصلی کار در دست توسته. قرآن خبری تو راهنمایی بالکل میکنه، آلی بعد از این انتخاب پیش توسته که کدام طرف حرکت میدی. فی صحف مکرمه، و ای آیتای قرآن کریمی تو رادی هم نیست، در صحیفه هاست مکرمتن که قدر گرامی داره، یعنی ملائکی یاره میاره و هم خیلی صاحب قدر است. یکی یا است که فی صحف مکرمتن، در صحیفه ها که لوح محفوظ است، مکرمتن صاحب قدر و قیمت است، از او خاطر اونجا هر کس رسیده نمیتونه. اینجا الله تبارک و تعالی سه صفت حاملین قرآن که ملائک است بر ما باز بیان میکنه. مرفوعت مطهرت بلند قدر است، مرفوعت قدرش بلند است، یا است که در جای بلند است که بالای آسمان است. مطهرت خیلی نهایت پاک، شکوک و شبهات دو قطعا دیده نمیشه. یا مطهرت از دست شیطانا، از تغییر و تبدیل، زیادت و کمی مکمل پاک است. بی ایدی سفرت در دستای او نویسنده هاست، ملائکی که نویسنده است. کرام برره، کرامن بزرگ منش هستند، قابل قدر، بررتن کردار هستند، اجن و خیانت نمی کنه. اینجا صفتای ملائکه هم الله بر ما بیان کرد. قتل الانسان ما اکفره، هلاک باشه انسان مثل ابو جهل واره، ما اکفره او چه قدر چیسته ناسپاس است، یک مانا. ما اکفره او چه چیزی را ناسپاس ساخته، دو مانا. سوم، ما اکفره چی چیز باعث شده که انکار میکنه از این دعوت قرآن، این طور قرآن که برش آمده چرا این را قبول نداره و دیگر طرف نعوذ بالله اعراض میکنه. من ای شیء خلقه، این اینجاست که الله تبارک و تعالی باز تو را روی تدور میده، تو را بیدار میسازه که بی انسان چقدر خدا متکبر میگیری، خدا پوره میدانی، ضرورت به قرآن احساس نمیکنی، وعظ و نصیحت پیغمبر گوش نمیگیری. چقدر تو کدام شخصیت هستی؟ چه قسم خدا کلان میتراشی؟
حالت اولی طبیبی مثل که در حالت اولی تغییرات و انقلابات آمده، یعنی او قابلیت پذیرش داشت از مختلف شکلها را، تو این قابلیت پذیرش داری که بپذیری وعظ و نصیحت و خود درست بکنی، چرا که در اختیار خودی تسکیف من شاء ذکره. هر کس که میخواه این آیات قرآن و این نصیحت ها را در یاد خود میگیره و مسیر خود انتخاب میکنه. من ای شیء خلقه، از چی چیز خلقه پیدا کرد الله تبارک و تعالی را، من نطفه نزونمو قطره آبی بیارزش بقدر خلقه پیدا کرده ای را، فقدره بعد از اندازه به اندازه ساخته. امی خلقت انسانه اینجا دیگه حالتا را میگذاره، پیدا کرده یعنی او را علقه جور کرده، مزغه جور کرده، شکل داده، کالبد برش داده. فقدره امی انسانه به یک شکل متوازنش اندازه کرده. ثم السبیل یسره، بعد از راه بیرون آمدنش یسره الله تبارک و تعالی آسان کرده. چقدر نکته دقیق است که وقتی طفل به دنیا میاد الله تبارک و تعالی تا او زمانه امی طفل چه رقم در رحم مادر است و بعد از اینکه بیرون در دنیا میاد به کدام سیستم میاد، الله تبارک و تعالی این دلایل واسع و روشن بر ما پیش میکنه که انسان تو در این دنیا آمدی، کجا بودی، خلقت تو چی طور شد، حالت تو چی طور بود، در این کل حالتای تو محتاج ذات دیگری بودی که نوع تغییرات در تو آورد. از او خاطر تو هیچ وقت چی مستغنی شده نمیتونی، بلکه تا آخر عمری تا محتاج به الله استی. هر لحظه عمری تو یک تک احتیاجی است. وجود انسان مجموعه احتیاجات است. انسان یک قدر احتیاجات داره که هیچ پرسان نکو. از امی خاطر است که امی احتیاجات انسان یک چیزی دیگری تکمیل کرده نمیتونه بجز از الله، چرا که انسان مجموعه ضرورت‌ها و حاجت‌ها است و پاسخگوی کل حاجت‌هایش غیر از الله دیگه کس شده نمیتونه. پس بیبی چطور خودت تو مستغنی میگی، خودت کلان میتراشی، نصیحت قبول نمی کنی، دعوت پیغمبر با وصفی که دلیل تیر کرده صداقتش ثابت شده بازم تو دو متوجه نمیشی. الله اینجا بر ما میگه ثم اماته فاقبره، بعد از او همی انسانه ختم عمرش کرده یعنی میراندشه، فاقبره در قبر بردشه. آخری اول طبیبی آخر انجام طبیبی اشاره میکنه که فاقبره ثم اماته فاقبره، بعد از او میراندش همی زودی کرده در قبر برده. سنت طریقه است که کسی وفات کرد باز نمانشه که یک شو چند ساعت فلانش برسه و فلانش برسه، نه، تجهیز در غسل و کفن و دفن شوه. این طریقه سنت است. ثم اذا شاء انشره، بعد از هر وقتی که الله بخواه انشره را بلند میکنه از قبرش. خب انسان اول نطفه بود، باز آخر انجام در قبر رفتی، چطور خودت تو مستغنی میپنداری؟ چطور تو خود ناآگاه میکنی که من هیچ مسئولیت ندارم یا من ضرورت به قرآن و به این گپا ندارم؟ نه، انسان تا این زمانم الله تو را آورد، بعد از این جهان جدید آلی شروع میشه. اصل آمادگی برای جهان خود می جهان بود، تو باید اینمی راه ها را از کجا معلوم کنی؟ از امی قرآن. از او خاطر قرآن ذکره هسته. قرآن سرچشمه یادآوری های اونمو گپایی است، اونمو اموری است که پیش روی تو پیش میشه و برای تو یاد میکنن. یاد نکرد برای ما قیامت این رقم واقع میشه، اینی عمل نیک و اینمی عمل بد. کلا لما یقضی ما امره، نه نیست مناسب این رقم که یا عمل نمیکنه، پوره نمیکنه وعده های الله را، اوامر الله را. لما یقضی تعالی را پوره نکردن، ما امره آن چیزی را که الله تبارک و تعالی امر کرده بود، توحید بود، ایمان بود، احکامی که در قرآن ذکر شده، هیچ برش چی نمیکنه، توجه نمیکنه. الله رحم بکنه امروز مسلمانای ما واقعا که پوره نکردن آن چیزی را که الله امر کرده. امروز کلگی پشت دنیا غرق است، راه های مختلف فایده را میشناسه و برای اسباب از او را مهیا میکنه. حالی چوچه ما و شما کامپیوتر کلی پروگرام های یاد داره، اما که از پیش سوال میکنی قرآن یاد داری؟ یاد ندارم. نماز میخوانی؟ نمیخوانم. در این حالت است. آن چیزی که الله امر کرده او را مردم پوره نکرده. الله باز میگه فلینظر الانسان الی طعامه، باید نظر بکنه. البته مراد از نظری قلبی است، با قوه تفکر باید ببینه انسان. الی طعامه، بسوی خوراک خود. چه رقم الله خوراکش برابر کرده؟ انا صببنا الماء صبا،
اشاره میکنه که انسان کدام لقمه خوراکی که تو میکنی کل کائنات الله، موجودات الله در دخیل است. یک نوع نه یک نوع مداخله در جور شدن طعام تو داره. اگر آب است، آسمان است، زمین است، همه را که میبینی. انا سببنا الماء، که ما ریزاندیم الماء آب است، صبا بریزاندن، یعنی خیلی آب ما روان کردیم از بالا. ثم شققنا الارض شقا، بعد از او شگافتیم زمین به شگافتن. کی بود که می باران بکنه؟ کی بود که زمین بشگافه و دانه ها برایه؟ فانبتنا فیها حبا، پس رویانیدیم در این زمین حبا دانه ها را، و عنبا انگورا را، و قضبا سبزیجات رقم، و زیتونا و نخلا خرما را، و حدائق باغ ها را غلبا که پر از درخت است، و فاکهتا میوه های گوناگون، و ابا علفا را، متاعا لکم کل ازیا برای منفعت شما، ولی انعامکم برای منفعت چارپایتان هم شما علف خود داده نمیتانه، اورم الله میده که از گوشت و شیر و از ماست و همه چیزش استفاده میکنه، از پوست و پشم و مویش، کلش به خدمت تو انسان. خیر تو انسان در خدمتی کی؟ همه چیز تمام روز وظیفه خود انجام میده به خاطر که تکمیل آن چیزی که ضرورت جسمت است الله برات پوره بکنه. خیر آیا روحی تو ضرورت نداره؟ قرآن غذای روحت بود. از امو خاطر که عبدالله ابن ام مکتوم پشت غذای روح میگشت، از او خاطر پیغمبر علیه السلام میگه متوجه شو شما هم میتون غذای روحتان تکمیل کنی. پشت سر بر ما میاد. فاذا جاءت الصاخه، در آن وقتی که بیاید الصاخه، یعنی آن چیزی که او طور چیزی که آواز کر میکنه. صاخه آواز هیبتناکی دیگه گوشای آدم کر میکنه. در او تو روز بیا دیگه، او روز معلوم میشه که کی ناشکری کرده، کی شکر الله را کشیده. یوم یفر المرء، در روزی که فرار میکنه شخص من اخیه، از برادری خود. اول برادر از ذکر کرد، چرا در میدان نزاع و کشمکش اول برادر استاد میشد، پشتیبانی از پیشش میکرد. و امه، روزی که فرار میکنه شخص از مادری خود، و ابی، از پدری خود، و صاحبتی، از شریک زندگی خود، و بنیه، از اولادای خود. لکل امرئ منهم، برای هر شخصی از همیش انسانا، یومئذ در این روز شأن، یک حالتی است، مصروفیتی است، یغنیه که ای را باز داشته از کاری دیگری، از مهم دیگری، او به جان خود مبتلا است، او مشغول است، آلی از چیزی دیگه خبر نداره. در حدیث مرفوع ابن عباس رضی الله عنهما میفرما که مردم جمع میشه بدون پیزار و کالا و چیسته، و اونجا سوال میشه الله تبارک و تعالی که سوال شدن از پیغمبر علیه السلام که مؤمنان چی کارا میکنن؟ پیغمبر علیه السلام گفت که هر کس مشغول حال خود است، و بعد از این آیات را تلاوت کرد که لکل امرئ منهم یومئذ شأن یغنیه، برای هر شخصی در این روز یک حالتی می باشه که اونمو را چی کرده؟ مشغول ساخته، یعنی باز داشته از اینکه به کسی دیگری کمک کنه یا حالتش خبرگیری و اولگیری کنه. وجوه یومئذ مسفرتون، رویا در این روز مسفرتون، خیلی تابان، خیلی چیسته روشن می باشه. ضاحکتون، خندان، مستبشرتون، خیلی شادمان، آثار خوشی در رویش معلوم میشه. و وجوه یومئذ، این مراد از رویای هستند که به عقیده توحید الله در دنیا زندگی کرد و سنت رسول الله را در کل زندگی خود سرمشق زندگی خود قرار داده بود. و وجوه یومئذ، رویای می باشد در این روز، علیها غبرتون، که بالایشان غبار و تیرگی است، ترهقها، که فرو گرفته می باشه یا پوشانده می باشه امی روی ها رفت، قطرتون، سیاهی، یک تیکه سیاه گشته می باشد. اولئک، این مردم ها، هم الکفرة، این مردم های هستند که به اعتبار عقیده منکر بودن، کفار بودن، الفجرة، بدکار بودن، یا به اعتبار عمل بدکاری کرده بودن. از او خاطر اینجا بعضی مفسرین میگه که هر دویش صفت یک طایف است که کفار است، لیکن نه، در اونجا گناهگار هم می حالت می داشته باشه، ام کفار است ام فجار است. فجار مردمایی هستند که ایمان خود داشتن لیکن کارهای غلط انجام داده بودن، اگرچه الله حالتشان دائمی باقی نمیمانه، بعد از او امی عذاب الله تبارک و تعالی برش کفاره جور میکنه و بعد از او الله میرسانه شده چی؟ در جنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.